بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، بینندگان از ارجمند شبکه جانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه دیگر از برنامه‌های آموزش نور از راه دور در خدمت شما هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 37 از سوره نحل خواهد بود. با هم گوشیان میسپاریم به این تلاوت و بعد از اون میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرین. بله، آیه 37 از سوره نحل. ان تحرص، نون ساکن باش تای دو نقطه اخفای حقیقی. تحرص، را ترقیق است اینجا. ان تحرص با صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. علی هداهم فإن الله، میم ساکن بعدش فا اظهار شفوی. فإن الله لفظ جلاله مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. من یضل، نون ساکن بعدش یا ادغام با غنه. من یضل، بعد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. و ما لهم من ناصرین، میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. من ناصرین، نون ساکن بعدش نون ادغام با غنه. من ناصرین، نه دقت کنید اینجا الف ترقیق هست، یعنی غلیظ تر نمیگیم نا، نه. من ناصرین، چون نون از حروف ترقیق و از حروف استفال هست، یعنی نازک تلفظ میشه، پس الف هم تابع نون میشه. من ناصرین، نون ساکن باش نون ادغام با غنه. صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. را ترقیق از حکمش چون کسره داره. من ناصرین، مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 37 از سوره نحل. آیه 38 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بله، آیه 38 از سوره نحل. و اقسمو، قاف اینجا قلقله میخواد چون ساکنه و از حروف استعلاء است. و اقسمو بالله، لفظ جلاله ترقیق است چون قبلش کسره اومده. جهد ایمانهم، ایمانهم لا یبعث، میم ساکن بعدش لام اظهار شفوی. و اینجا دقت کنید روی و اقسمو بالله جهد ایمانهم، روی ایمانهم توقف نمیشه، ممنوع هستش، توقف ممنوع، بلکه باید عبور میگیم و اقسموا بالله جهد ایمانهم لا یبعث الله، میم ساکن باش لام اظهار شفوی، با قلقله میخواد اینجا. لا یبعث الله، لفظ جلاله مفخم هست چون قبل ضمه اومده. من یموت، نون ساکن باش یا ادغام با غنه. یموت اگر توقف بکنیم اینجا میشه مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما اگر عبور کردیم مد طبیعی میشه، میگیم لا یبعث الله من یموت بلا وعدا علیه حقا ولكن. وعدا علیه تنوین بعدش عین اظهار حلقی. حقا ولكن، قاف اینجا از حروف استعلاء، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. ولكن نون تشدیدار 2 حرکت غنه میدیم. اکثر الناس، را مفخم است. الناس الف لام شمسی
و نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. لا یعلمون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 38 از سوره نحل. اما آیه 39 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. بله آیه 39 از سوره نحل، ليبين لهم الذي مد تبعیض، یختلفون خواء از حروف استعلاء، ولیعلم الذین کفروا را مفخم هست چون ضمه داره، کفروا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. انهم کانوا نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، میم ساکن بهش کاف اظهار شفوی. کاذبین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 39 از سوره نحل. آیه 40 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، انما قولنا لشيء اذا اردناه ان نقول له كن فيكون. بله آیه 40 انما قولنا نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، قولنا قاف از حروف استعلاء، لشیء اذا تنوین بعدش همزه اظهار حلقی، اذا اردناه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. اردناه را مفخم هست چون فتحه داره، دال قلقله میخواد چون ساکنه. اردناه ان نقول نون ساکن بهش نون ادغام با غنه، کن فیکون له های ضمیر مد صله صغرا، کن فیکون نون ساکن بهش فا اظهار معذرت بخوام اخفای حقیقی، فیکون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این هم از احکام آیه 40 از سوره نحل. آیه 41 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. بله آیه 41 از سوره نحل، والذین هاجروا، والذین هاجروا مد تبعیض، را مفخم است چون ضمه داره، خله خله لفظ جلاله ترقیق است چون قبلش کسره اومده، من بعده من بعد معذرت من بعد نون ساکن بهش با اقلاب یا قلب هست، من بعد ما ظلموا ظلموا ضاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، لنبوئنهم لنبوئنهم نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، میم ساکن بهش فا اظهار شفوی فی دنیا الف لام شمسی، حسنه اینجا اگر توقف کردیم با سکون ها حسنه، اگر عبور کردیم تنوین بعدش واو ادغام با غنه میشه، میگیم لنبوئنهم فی الدنیا حسنة ولأجر الآخرة أكبر، تنوین بعدش واو میشه ادغام با غنه، ولأج جیم اینجا قلقله میخواد چون ساکنه، را مفخم است چون ضمه داره، الاخره الف لام قمری، خا از حروف استعلاء و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره، اکبر اگر توقف کردیم اکبر با سکون را و را مفخم میشه، اگر عبور کردیم باز همینطور اکبرو لو کانوا یعلمون، یعلمون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 41 از سوره نحل. آیه 42 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الذين صبروا على ربهم يتوكلون. بله آیه 42 الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون، الذين مد تبی صبروا صاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، را هم حکمش استعلاء چون ضمه داره،
و علی ربهم یتوکلون. را مفخم است چون فتحه داره. میم ساکن بهش یا اظهار شفوی. یتوکلون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بینیم. اینم از احکام آیه 42 از سوره نحل. آیه 43 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بله، آیه 43 از سوره نحل. و ما ارسلنا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ارسلنا را مفخم است چون ساکن قبلش فتحه اومده. من قبلی که نون ساکن بهش قاف اخفای حقیقی و قاف از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه و با قلقله میخواد. رجالا نوحی را ترقیق است چون کسره داره. تنوین بعدش نون ادغام با غنه. نوحی الیهم مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الیهم اگر توقف کردیم با سکون میم، عبور میخوایم بکنیم میم ساکن بعدش فا اظهار شفوی. فاسالوا اهل الذکر مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الذکر الف لام شمسی و را ترقیق است چون کسره داره. ان کنتم لا تعلمون نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی و نون ساکن بهش تای 2 نقطه باز اخفای حقیقی. میم ساکن بهش لام اظهار شفوی. لا تعلمون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 43 از سوره نحل. آیه 44 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بله، آیه 44 از سوره نحل. بالبینات الف لام قمری و الزبر الف لام شمسی. اینجا اگر ما توقف کردیم میگیم و الزبر را مفخم میشه چون ساکنش کردیم قبلش ضمه داره. بخوایم عبور بکنیم و الزبر را ترقیق میشه چون کسره داره. و انزلنا نون ساکن به زای اخفای حقیقی و انزلنا الیک مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الذکر الف لام شمسی و را مفخم است چون فتحه داره. لتبین للناس لام شمسی است نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ما نزل الیهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. لعلهم یتفکرون میم ساکن بهش یا باز اظهار شفوی. یتفکرون را حکمش مفخم است چون ضمه داره. یتفکرون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 44 از سوره نحل. آیه 45 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: افامن الذین مکروا السیئات ان یخسف الله بهم الارض او یأتیهم العذاب من حیث لا یشعرون. بله، آیه 45 از سوره نحل. افامن مد طبیعی است. افامن الذین مکروا السیئات را مفخم هست. السیئات الف لام شمسی. ان یخسف نون ساکن بهش یا ادغام با غنه. خا از حروف استعلاست لفظ جلاله مفخم است چون قبلش فتحه اومده. بهم الارض الف لام قمری و را مفخم هست چون ساکن قبلش فتحه اومده و بعد از حروف استعلاست غلیظ تلفظ میشه. او یأتیهم العذاب الف لام قمری. من حیث نون ساکن بهش های جیمی اظهار حلقی. لا یشعرون را مفخم هست چون ضمه داره.
لا یشعرون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 45 از سوره نحل. آیه 46 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: او یأخذهم فی تقلبهم فما هم بمعجزین. آیه 46: او یأخذهم فی، خا از حروف استعلاست، میم ساکن برش فا اظهار شفوی. تقلبهم فما، قاف از حروف استعلاست غلیظ تلفظ میشه. تقلبهم فما، میم ساکن برش فا اظهار شفوی. فما هم بمعجزین، میم ساکن برش با اخفای شفوی. دقت کنید، میم ساکن برش با اخفای شفوی. به معجزین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 46 از سوره نحل. آیه 47 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: او یأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحیم. بله، آیه 47: او یأخذهم علی، خا از حروف استعلاست، میم ساکن برش عین اظهار شفوی. تخوف فإن ربکم، خا باز از حروف استعلاست و تنوین برش فا اخفای حقیقی. فإن نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ربکم را مفخم است چون فتحه داره. ربکم لا، میم ساکن برش لام اظهار شفوی. لرؤوف رحیم، لرؤوف رحیم. را از حروف به حساب استعلاء، حکمش استعلاء چون فتحه داره. لرؤوف رحیم، تنوین بعدش را ادغام بدون غنه. لرؤوف رحیم و را مفخم هست چون فتحه داره. پس لرؤوف رحیم ادغام بدون غنه. رحیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 47 از سوره نحل. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده شما دوستان و عزیزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.